به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. به خدا که عین واقعیت این چیزی که دارم میگم، از شدت حضور ناپیداست. عرض سلام و ادب. اینجا کانال راز، من فراز هستم و کارگردان خداونده. امیدوارم تو هم هر کجای دنیا که هستی لبی خندون داشته باشی، دلت پر امید باشه و خوشحالم که الان توی این حلقه انرژی حضور داری. مهم نیست کی چه ساعتی این پیامو داری میشنوی، چه مدت از ضبطش گذشته. موضوع اینه که در این دایره انرژی هستی. اگه به تازگی وارد چنل شدی باید بگم که اینجا یکم شکلش سریالیه. یعنی اینکه اول که من بهت خیر مقدم میگم، بهت خوش آمد میگم بر حسب وظیفه، و اینکه خواهشم اینه که حداقل 2 یا 3 تا از ویدیوها رو ببین. با اولی قضاوت نکن، شاید واقعا با اولی شنیدنش حوصلت سر بره، چون مطالبی اینجا گفته میشه که یکم شکل سریالی داره، مسلسله. یعنی اگر توی موضوع 2-3 روز قبل نبودی شاید الان خیلی برات جالب نباشه. ببخش منو، ولی شکل و سمت و سویی که داره راز میره اینجوری شده. اگرم رفیق قدیمی هستی که بازی و بلدی و میدونی چند روز پیش راجع به چی صحبت کردم، که با خدا دلی صحبت کردم، به هم داده و داشته عادی میشده. برای اینکه عادی نشه روی کاغذ آوردم، شکرگزاری کردم و دوباره امروز ازش یه چیزی خواستم. بهش گفتم که خدا جون آکان قربون شکلت، به من نشون بده خودتو. نه به خاطر اینکه بدونم هستی یا نه، هستی که دارم باهات حرف میزنم، اونم با صدای بلند باهاش حرف میزنم که گوشام صدامو بشنوه، که این جریان مغناطیسی ایجاد بشه که به حرکت بیفته. گفتم که ببین، من نیاز دارم که یک نشونه ببینم بابت کاری که دارم انجام میدم، ببینم درسته یا نه. الان نیازمندش هستم. رفقا اگر با من همراه بودی که یکم اگه من شناخته باشید میدونی که چیزی رو بی ربط نمیگم. به 40 دقیقه نکشید نشونش اومد. هم خوب بود هم بد بود. نشونش بهم گفتش که کاری که داری انجام میدی درسته ولی کامل نیست. نیاز به کسب آگاهی بیشتر داره، نیاز به تحقیق بیشتر داره، نیاز به کسب دانش بیشتر داره. شگفت زده شدم از این سرعت اجابت چیزی که میخواستم. اینو پروندهشو همینجا ببندیم. باید میومدم اینجا اینو میگفتم. یه چیز دیگه به ذهنم خطور کرد قبل از اینکه بخوام ویدیو رو ضبط کنم، که گفتم فراز، اون بنده خدایی که واسه اولین بار میاد تو چنل تو چه گناهی کرده؟ اون اومده پیام حافظ رو بشنوه، تو میای یه سری خاطره میگی، یه سری حرف از واسه خودت میزنی و طرف میذاره میره. این چه کاری داری میکنی؟ مثلا همون روال مثلا 2 سال پیش که اولین بار ویدیوها رو شروع کردی به ضبط کردن، همونو برو. درسته این یکم فضا دلی تره، با چند تا دوستی که تو رو میشناسن داری دلی حرف میزنی، ولی این شکل خوبی نمیتونه باشه. تو همین فکر بودم، میخواستم امروز میکروفونو که روشن کردم یه عرض ادبی بکنم و برم سر وقت پیام امروز. پیامو باز کردم که ویدیو رو شروع کنم به ضبط کردن. معمولا 2-3 دقیقه قبل از اینکه میکروفون رو روشن کنم پیامو باز میکنم جلوی خودم که یه نگاه اجمالی بندازم، یه جایی توپق نزنم. و شگفت زده شدم. جوابمو بیت اول داد و برنامه عوض شد. سرتو درد نمیارم، چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. پیامو میگم، بعد خودت متوجه میشی چرا شگفت زده شدم.
خب اگر نیت کردی آماده ای بشنویم پیام امروز از لسان و غیب حافظ شیرازی. مرا عهدیست با جانان که تا جان در بدن دارم، هواداران کویش را چو جان خویشتن دارم. صفای خلوت خاطر از آن شمع چگل جویم، فروغ چشم و نور دل از آن ماه ختن دارم. به کام و آرزوی دل چو دارم خلوتی حاصل، چه فکر از خبث بدگویان میان انجمن دارم. مرا در خانه سروی هست کاندر سایه قدش، فراغ از سرو بستانی و شمشاد چمن دارم. گرم 100 لشکر از خوبان به قصد دل کمین سازند، به حمدالله و منه بتی لشکر شکن دارم. سزد که از خاتم لعلش زنم لاف سلیمانی، چو اسم اعظمم باشد چه باک از اهرمن دارم. الا ای پیر فرزانه مکن عیبم ز میخانه، که من در ترک پیمانه دلی پیمان شکن دارم. خدا را ای رقیب امشب زمانی دیده بر هم نه، که من با لعل خاموشش نهانی 100 سخن دارم. چو در گلزار اقبالش خرامانم، به حمدالله نه میل لاله و نسرین نه برگ نسترن دارم. به رندی شهره شد حافظ میان همدمان، لیکن چه غم دارم که در عالم قوام الدین حسن دارم. بریم با هم سراغ تعبیر این غزل از حافظ شیرازی، ببینیم چی برای امروز من و تو داره، ببینیم چی منو شگفت زده کرد. اول این پیام که دلم میخواد همین الان با تو به اشتراک بذارمش. اینو اول در ابتدا بگم که این غزل 327 تعابیر مختلفی داره. بعضیا بر این باور هستن که این در وصف یک عشق الهی سروده شده، برخی دیگه میگن که این برای همسر حافظ سروده شده که در زمان سلطنت شاه ابو اسحاق و وزارت قوام الدین حسن بوده. و یکم حالا این موضوع الان در درجه اهمیت برای من نیستش که این چی برای کی سروده شده. به هر حال در باب محبوب و معشوقی بوده که بیت اول میگه مرا عهدیست با جانان که تا جان در بدن دارم، هواداران کویش را چو جان خویشتن دارم. نمیدونم گرفتی چی شد یا نه. با خودم گفتم که فراز کاری که از روز اول داشتی انجام میدادی و انجام بده. این حالا به خودم دارم تعمیم میدم، بعد جلوتر میپردازیم که بهت زده هستم. واقعا 1 ساعت قبل از اینکه خواستم ویدیو امروز شروع کنم گفتم فراز تو معمولا مقدمه 3-4 دقیقه 5 دقیقه حداقل صحبت میکنی، از ماجرای روزت میگی، از تجربت میگی. شاید این واقعا اونایی که مثلا خیلی وقت دارن تو رو دنبال میکنن واسه اونها شنیدنی باشه، جذاب باشه. کسی که همین امروز یه دفعه میاد تو چنل تو، چیکار داره، تو اصلا کی بودی، چی هستی، اومده پیامشو فالشو بشنوه بره، اینو حذفش کن، این قسمتشو همون رو روال برو، توضیح خاصی هم نده، کسی هم اصلا متوجه نمیشه، بهت خورده نمیگیرن که دیگه چرا حرف اضافه نمیزنی. این باورم این بود. پیامو باز کردم دیدم این غزل اومده که مرا عهدیست با جانان که تا جان در بدن دارم، هواداران کویش را چو جان خویشتن دارم. برای من معنیش اینه که میگه که تو اگر میای حرفی میزنی، تجربتو میگی، شاید هدفت اینه که یه روزی یه جایی این به گوش یکی برسه که یک تصمیم بهتر رو بگیره. دنبال این نیستی که بیا اینجا ویو بگیری، تعداد سابسکرایبرت بره بالا. شاید قرار باشه اصلا از این تعداد این بیشتر نره. شاید
کسی باشه که به امید شنیدن همون 2-3 تا جمله‌ای که اون اول میگی از خودت میگی داره این پیام میشنوه. تو اون عهدی که اون روزی که این سناریو رو خواستی با این استراتژی پیش بری، مگه نمیگی کارگردان خداونده دیگه؟ چرا داری بازی رو به هم میزنی آقا فراز؟ مگه معتقد نیستی که اون داره گردانندگی میکنه؟ پس طبق کاری که داشتی انجام میدادی پیش برو. این چیزیه که منو شگفت زده کرد و انقدر سریع جواب منو داد. تو بیت دومه اینو میگه که صفای خلوت خاطر از آن شمع چگل جویم، فروغ چشم و نور دل از آن ماه ختن دارم. میگه که اون صفا و آرامش حال خوب و از اون زیبایی اون ماه رو دارم. بیت سومه که میگه به کام و آرزوی دل چو دارم خلوتی حاصل، چه فکر از خبث بدگویان میان انجمن دارم. میگه الان که خلوتی باب میلم دارم، اون چیزی که دل و آرزوی من بوده واسم محقق شده، دیگه چی کار دارم بقیه چی دارن میگن. اون ارتباطی که اینجا بین من و تو شکل گرفته که روزانه من میام پیامی رو میگم و تو منتظر دریافتش هستی، دیگه چی کار دارم که ممکنه یک تازه واردی این براش خوب نباشه، این براش جایز نباشه، شاید جای دیگه پیامی رو باب میلش بگیره، شاید اینجا جاییه فقط برای من و تو. مرا در خانه سروی هست که اندر سایه قدش فراغ از سرو بستانی و شمشاد چمن دارم. میگه محبوبی دارم، معشوقی دارم که خوب بودنشو میاد به سرو قامتی تشبیه میکنه. وقتی میخوایم از قد و بالا، نه فقط فیزیک اندام، صحبت از فیزیک اندام نیست، قد و بالای یار رو وقتی میگه تمام اون صلابت و اون شکوه و اون جلال و اون منش و اون معرفت و همه رو در نظر میگیره. اینجا توی 2 کلمه سرو قامت رو داره تشبیه میکنه. میگه کسی رو دارم که در پناه اون آرامش دارم. وقتی من از چنین کسی دارم آرامش میگیرم، دیگه چیکار به سایه سرو باغ همسایه و شمشاد چمن دارم؟ من دیگه بی نیازم از اونا. عجب. 2 بیت آخرش رو با هم دیگه مرور کنیم. توی بیت 9 که میگه چو در گلزار اقبالش خرامانم، به حمدالله نه میل لاله و نسرین نه برگ نسترن دارم. میگه خدا رو 100,000 بار شکر الان که عنایتش و توجه اون محبوب من داره شامل حال من میشه، دیگه هیچ رغبتی به تماشای لاله و نسرین و نیازی به گل نسترن ندارم. اینقدر که بی نیاز هستش به خاطر یمن حضور محبوب و معشوقش که باب میلش هست. توی بیت 10 که از قوام الدین حسن یاد میکنه که میگه به رندی شهره شد حافظ میان همدمان، لیکن چه غم دارم که در عالم قوام الدین حسن دارم. میگه من یه پارتی دارم به اسم قوام الدین، دیگه چی کار دارم که دیگه من به بدنامی شهره شدم، به رندی شهره شدم. تا موقعی که این بنده خدا حواسش هست به من نیازی به دیگران ندارم. این همونجاست که ابهامه که داره صحبت از یک عشق الهی میکنه، داره صحبت از قوام الدین میکنه یا همسرش یا محبوبش. به هر جهت من و تو پیام دستگیر اون شد دیگه. من فراز که جواب خودم رو گرفتم، امیدوارم تا اینجا پاسخ خودتو گرفته باشی. ولی اگر تردید داری بریم ببینیم تعبیرش برای امروز من و تو که توی این 10 و 100 داریم زندگی میکنیم چی میتونه باشه. پیام میگه که عهد و پیمونی رو
با خودت یا با کسی بستی که بهش وفاداری. توی برنامه‌ای که داری، هدفی که داری، حالا میتونه تحصیل باشه، میتونه ازدواج باشه، میتونه مهاجرت باشه، میتونه طلاق باشه، هر چیز دیگه، میگه هستن کسانی که بخوان تو رو منصرف کنن، نه از روی بدتینتی، نه از روی بدجنسی، از روی اینکه دوستت دارن. ولی خب بعضی موقع هم خیلی از دوست داشتن‌هایی که نسبت به ما هستش دوستی خاله خرس است دیگه، نمیدونن که چجوری باید راهنمایی کنن، کمک کنن و خیلی از مواقع ما دوچار سردرگمی میشه. پیام میگه خواد بهت بگه که گوش به حرف کسی که در مدار تو نیستش نده، مشورت بکن، آگاه باش، ولی خیلی دل به دل کسی که هم فازت و هم فرکانست نیست و تو اون اتمسفری که تو وجود داری نیستش نده. در واقع پیام میخواد بگه که تو راه تو ادامه بده. سر رات سنگ میندازن جلوی پات، اتفاقاتی هست که شاید بخوای منصرف بشی، تو با انگیزه راه تو ادامه بده و بدون که تو خدا رو داری. کسی که خدا رو داره از هیچ قدرتی نمیترسه، از هیچ اتفاقی نمیترسه. اینو بدون که توی این راه متوسل به دروغ و ریا و فریبکاری نشی. یعنی کلن نخواه که به خاطر خواسته خودت مصالحه کنی. یعنی مثلا بخوای جایی مثلا بخوای فریب بدی، دروغی بگی که مثلا کارت پیش بره، میگه اصلا ارزش نداره، انقدر اون مسیری که خودت میخوای بری خداگونه و پرقدرت هست که الکی دیدی مثلا یه جا ناهار دعوتی غذا پروپیمونه دیگه، الکی خودتو با ساندویچ و بیسکویت سیر نکن. اینم حکایت همینه، غذا پروپیمونه، نیاز نیستش که به خاطر چند دقیقه سیر شدن زودتر بری بیسکویت بخوری. یه مثالی گفتم دیگه چون خودم شکموام بگیری چی دارم میگم. توی این انتهای پیام میگه که فردی روشن ضمیر، فردی که آگاه هست میخواد که کمکت کنه، قراره که راه و چاهو بهت نشون بده، به حرفش گوش بده تا زودتر موفق بشی. و اینو بدون که زندگی شاد در کنار خانواده با هیچ خوشبختی دیگه قابل مقایسه نیست. پس خدا رو به خاطر نعماتی که داری شاکر باش. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم یک گوشه از این پیام، یک گوشه ذهنت قلاب بشه، یه روزی یه جایی یه تصمیم بهتری بگیری و چقدر خوشحالم که این اتفاق بیفته. لازمم نیستش بعداً به من بگی که مثلا فراز اون پیامی که از حافظ گفتی این کارو کرد. چه نیازی است که من بدونم؟ مهم اینه که تو حالت خوب باشه. پوینده باشی و پایدار.